تیتر اول امشب: با ادامه تظاهرات در شهرهای مختلف استان خوزستان اوضاع متشنج شده. نیروهای امنیتی به سوی معترضان شلیک کردند و دست کم 2 نفر در ایزه کشته شدند. مسیح علی نژاد، فعال سیاسی و روزنامه‌نگار منتقد حکومت ایران که به وزیر خارجه آمریکا گفته رژیم معترضان خوزستانی را می‌کشد، حالا به کنگره رفته تا با قانونگذاران آمریکایی صحبت کند. تا دقایق دیگر با او از داخل ساختمان کنگره گفتگو می‌کنیم. در اقدامی کم سابقه، ایرج حریرچی، معاون کل وزارت بهداشت ایران گفته دولت نتوانسته به وعده‌هایش درباره واکسیناسیون عمل کند. و آیا بیماری‌ها، پیری و حتی مرگ به پایان می‌رسند؟ امشب فناوری جدیدی را زیر ذره می‌بریم که می‌تواند حیات بشر را به کل متحول کند. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. دست کم 2 جوان معترض در ایزه کشته شدند. اعتراضهای خوزستان حالا وارد 7مین شب شده. همزمان تجمع‌های اعتراضی در حمایت از معترضان خوزستانی به نقاط دیگه هم کشیده. حمایت‌ها فقط در خیابان‌های شهرهای ایران نبوده، در نقاط مختلف دنیا، در فضای مجازی و حتی در کنفرانس خبری ورزشی هم وضعیت بحرانی آب خوزستان مطرح شده. تیم‌های ورزشی ما جلوی تیم شما اصلا واکسن کرونا رسیده بهشون، شما واکسن زده تیمتون؟ خود ما آب برسه تو خوزستان واکسن نخواستیم. مازیار زاره بود سرمربی تیم ملوان بندر انزلی. آتش خشم معترضان که با اعتراض به بی‌آبی و کم آبی شروع شده بود، حالا ابعاد بسیار گسترده‌تری پیدا کرده. آتش خشمی که شاید دیگه فقط آب هم نتونه اون رو خاموش کنه. در طول برنامه با تیمی از کارشناسان و خبرنگاران آخرین تحولات در خوزستان و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. اما امروز صبح مسیح علی نژاد، فعال سیاسی و روزنامه‌نگار منتقد حکومت ایران که چندی پیش FBI گفت جمهوری اسلامی به دنبال ربودن او هست، به کنگره آمریکا رفته و به وزیر خارجه آمریکا هم گفته که حکومت ایران در حال کشتن معترضان. خانم علی نژاد حالا در کنگره آمریکا است تا با تعدادی از قانونگذاران آمریکایی گفتگو کنه. پیش از همه میریم به کنگره آمریکا. مسیح علی نژاد از همونجا با ماست. خانم علی نژاد، عجب هفته اول دنبال ربودن شما بودند و بعدم حالا این تحولات خوزستان. میدونم که با قانونگذاران آمریکایی دیروز و امروز صحبت کردید و همچنان صحبت خواهید کرد. از آنچه که به اونها گفتید بگید. فرداد عزیز، اتفاقا می‌خواستم همینو بگم که متاسفم که اینو میگم و خودت هم اتفاقا درک می‌کنی اینو، که اگر موضوع آدمربایی من پیش نمی‌اومد، هیچ وقت رسانه‌های دنیا این تریبون رو حتی به منی که انقدر سر و صدا دارم نمیدادن که در مورد خوزستان حرف بزنم. من همین امروز با چندین نماینده کنگره و سناتور دیدار دارم و به اونها وقتی دیروز با آقای ریچ تورس دیدار کردم که دموکراته، موبایلمو بردم بالا و نشون دادم، گفتم همین الان که شما منو دعوت کردید تا در مورد آدمربایی تو خاک آمریکا حرف بزنیم، ببینید که چند جوان رو کشتن. وقتی عکس‌ها رو بهشون نشون میدم باور نمی‌کنن که برای آب، برای اعتراض مسالمت آمیز اینجوری کشته میشن. و شاید هم بگید که مگه میشه همه میدونن؟ نه، تو رسانه‌های دنیا خبری نیست. وقتی همین الان اعضای نایاک، کسانی که فعال حقوق بشر هستن، مشاوره میدن به دموکرات‌ها و میگن اشتباهی تیر هوایی خالی شده و معترضان کشته شدن، وقتی هنوز دارن بین اصلاح طلب و اصولگرا جدایی به وجود میارن که بگن با اصلاح طلبها باید مذاکره بکنید، اما نمیخوان و تلاشی نمیکنن که صدای کشته شدگان رو به گوش دموکرات‌ها، به گوش دولت بایدن، به گوش رسانه‌ها برسونن. معلومه که اونها هم به راحتی چشم میبندن. به نظر من واضحه که من از این فرصت دارم استفاده میکنم که این بار فشار حد اکثری رو ما ایرانی‌ها بیاریم به دولت آمریکا، برای اینکه کف خیابون همه دارن فریاد میزنن، دارن کشته میشن، ولی اینجا درست زمانی که مردم کشته میشن دنبال مذاکره هستن. به نماینده دموکرات گفتم که
مشاورانی که اطراف شما هستن لینک و رابطه قوی با روحانی و ظریف دارن. چند تا از گروه‌های اپوزیسیون رو دعوت کردید که مستقیما با مردم ایران در ارتباط هستند و دارن میگن این حکومت رو بالکل نمیخوان. شما باید صدای مردم ایران رو بشنوید، در غیر این صورت فقط به مردم ایران خیانت نکردید. چون اگه دنبال من آمریکایی در خاک آمریکا اومدن شما با اونها معامله بکنید، فردا جان تک تک آمریکایی‌ها هم در خطره. حرفای مشابه به وزیر خارجه آمریکا هم زدید. میدونم یک 15 دقیقه حدوداً با او صحبت کردید. امروز هم دیدم توییتی کردید خطاب به او و گفتید در حالی که وضعیت اینطوری هست در خوزستان دارن آدم‌ها رو میکشن. آیا واکنشی داشتید چه از وزیر خارجه آمریکا چه با این سناتورها و نمایندگان مجلسی که باشون صحبت کردید؟ سوال خیلی خوبی پرسیدید. من 15 دقیقه گفتگو کردم با آقای بلینکن وزیر امور خارجه ایالات متحده، ولی توییتی که منتشر کردن توییت خیلی آرامی بود، یعنی معتدل بود. اما در 15 دقیقه با من حرف زدن خیلی تند جمهوری اسلامی رو نقد کردن و من همیشه شفاف زندگی کردم. اومدم تو توییتر و این رو اعلام کردم امروز که شما در گفتگوی خصوصی که با من داشتید زبان تندی داشتید و گفتید ما بسیار بسیار بسیار، یعنی 3 بار این کلمه رو تکرار کردید که این خطر رو جدی میگیریم. الان در خوزستان دارن به خاطر آب، به خاطر اعتراض به این حکومت آدم میکشن، پس جدی بگیرید. و ببینید من امروز با سناتور ریچ دیدار دارم و سناتور ریچ کسی هست که نه تنها در حرف بلکه در عمل وارد شده تا دفاع بکنه از ایرانیان و گفته وقتی در خاک آمریکا دارن آدم ربایی میکنن در واقع دارن دولت آمریکا رو به چالش میکشن که ببینید ما حتی وزارت اطلاعات رو میفرستیم تو خاکتون. اگر ما محکم نایستیم و دفاع نکنیم خیانت کردیم به آزادی بیان روزنامه‌نگاران در خاک کشور خودمون. و سناتور ریچ کسی هست که بیانیه داد خطاب به بایدن، اعلام کرد که مذاکرات هسته‌ای باید متوقف بشه. فرداد عزیز، این خواسته بسیاری از ایرانیانه که متاسفانه به گوش رسانه‌های دنیا نمیرسه. خوشحالم عدو شود سبب خیر. میخواستن منو بگیرن، صدام بلندتر شد. روح الله زم رو کشتن، جمشید شارمت تو زندان داره شکنجه میشه، 1500 نفر رو کف خیابون کشتن، 176 نفر رو تو آسمون کشتن، خانواده‌هاشون رو تهدید میکنن. منو نمیتونن خفه بکنن. تو زنده ام، سعی میکنم صدای کسایی باشم که کف خیابون گفتن اصلاح طلب، اصولگرا، دیگه تموم ماجرا و اجازه نمیدم با تهدید خانواده من، بازداشت کردن برادر عزیزتر از جان خودم که دوستش دارم که بعضی وقتا نفس تنگی میگیرم براش، اجازه نمیدم خفم بکنن و روایت غلطی که لابیای جمهوری اسلامی میدن به دولت دموکرات بایدن. ممکنه وزیر خارجه آمریکا در تماس تلفنی به شما گفته باشه بسیار بسیار نگران هستیم و جدی برخورد میکنیم با رفتار حکومت ایران و ممکنه نمایندگان کنگره در همون جایی که هستید دارن با شما صحبت میکنن، این تصاویر رو بهشون نشون میدید. اما به نظرتون آیا اقدام عملی هم خواهند کرد؟ آیا ممکنه تأثیری بذاره بر روند مذاکراتی که در وین دارن انجام میدن؟ هیچ نشانه‌ای به شما دادن که ممکنه این اتفاقات و این تحولات در ایران و اقدامی که قرار بود علیه شما صورت بگیره تأثیری بذاره بر مذاکرات؟ ببینید ما باید کار درست رو انجام بدیم. من قطعاً به دولت بایدن انقدر امید ندارم که نگران مردم ایران باشه، ولی ما باید فشار حداکثری رو بیاریم. الان من تنها چیزی که میتونم به شما بگم اینه که بالاخره از وایت هاوس، از کاخ سفید با ما تماس گرفتن و اعضای تیم امنیت ملی قراره که تا 1 ساعت دیگه آنلاین باشون گفتگو، دیدار، ملاقات آنلاین داشته باشیم از طریق زوم و قرار شده که فردا هم با در واقع تیم جیک سالیوان و اعضای امنیت ملی دولت بایدن گفتگو و دیدار داشته باشیم. خب ببینید تمام این مدت خودتون میدونین محاصره بودن با اعضای در واقع کسانی که وصل به جواد ظریف و روحانی ان. گام اول اینه که ما این در واقع انحصار طلبی رو بشکنیم. من وقتی تو CNN رفتم 2 بار مصاحبه کردم بهشون گفتم شما همش دارید صدای ظریف و روحانی رو میشنوین، کف خیابون آدما کشته میشن، راحت میتونید با اونا، با خانواده‌هاشون حرف بزنید و بدونید که الان جامعه ایران رادیکال تر از کسایی که خارج کشور نشستن، رفتن تو دانشگاه آمریکا درس خوندن و دارن نمایندگی میکنن ظریف و روحانی رو. این کار وظیفه ماست که انجام بدیم. و یه چیز دیگه ای که من اتفاقا میخوام الان نشون بدم به اعضای امنیت ملی تیم بایدن، سخنرانی آقای بایدن هست زمانی که توی آفریقای جنوبی آپارتاید بر سر کار بود. خود آقای بایدن سخنرانی قرایی میکرد که باید بایکوت بشه، باید جلوی ورزش آفریقای جنوبی رو گرفت. چه فرقی داره الان هم ما با یک آپارتاید جنسیتی مذهبی، با یک حکومتی که کاملا رفتار داعشی داره مواجهیم؟ پس چطور الان آقای بایدن نمیخواد برای همون شعارهای خودش که اون موقع در واقع مطرح کرده بود بیسته؟ ما باید اینو فشار بیاریم. وظیفه ما اینه که تو چشم دولت‌ها بکنیم و شرمسار بکنیم هر دولتی رو که بخواد پرونده نقض حقوق بشر رو زیر پرونده هسته‌ای دفن بکنه. فرداد عزیز.
مسی چون اشاره کردی به نایاک، به یاد دارم که یک توییت هم اتفاقا در همین مورد زدم و به خود شما اشاره کردم با عنوان مسی جان اون یک اشتباه تایپی بوده. فکر می‌کنید چقدر واقعا اشتباه بوده و چقدر میپذیرین رو از نایاک؟ چقدر سوال خوبی پرسیدین، چون بسیاری میگن نباید اسم نایاک رو بیاریم، شکایت حقوقی میکنن. نه خیر، سابقه داشته. وقتی زمانی که به هواپیمای اوکراینی شلیک کردن، تک تک اعضای نایاک در رسانه‌های خارج کشور بیشتر از من رسانه داشتن. من فقط تو فاکس نیوز میرفتم، اونها تو رسانه‌های بزرگ میرفتن میگفتن امکان نداره جمهوری اسلامی هواپیمای خودشو بزنه. زد، اعتراف کرد، فقط به خاطر فشار ترامپ و فشار جاستین ترودو. آیا اعضای نایاک اومدن عذرخواهی بکنن؟ نکردن. و الان به خاطر این به من میگن مسی جان که میبینن آقای بلینکن واکنششون داد، از من به عنوان خبرنگار مستقل یاد کرد، چون من کارمند صدای آمریکا نیستم، من یه خبرنگار فریلنسرم که برای صدای آمریکا و رسانه‌های دیگه کار میکنم. الان اونا مجبورن اینو بپذیرن. اعضای نایاک که تا دیروز منو میگفتن جنگ طلب، کسانی بودن که مقاله کوینسی رو منتشر کردن، اون مقاله‌ای که منو متهم کردن به اینکه صدای ترامپ هستم و برای دولت ترامپ کار میکنم، در تلویزیون آمریکا، در تلویزیون جمهوری اسلامی علیه من استفاده شد. برای برادرم تو بازجویی‌ها همون علیه من استفاده کردن. اگر اعضای نایاک حقیقت رو میگن، بیان از من عذرخواهی بکنن، از ملت ایران عذرخواهی بکنن، از اعضای خانواده هواپیمای اوکراینی عذرخواهی بکنن. فرداد عزیز، من قلبم درد میگیره. دشمن ما جمهوری اسلامیه، ولی من اینجا دارم با چند نفر باید بجنگیم. ما وقتی من میبینم الهه هیکس مهمان ثابت ایران اینترنشنال، مهمان ثابت BBC، ولی الان اومده میگه خوزستان معترضان اسلحه داشتن، به اسرائیل وصل بودن، به مجاهدین وصل بودن. شما مسئولید که بایکوتش بکنید یا اینکه بازخواستش بکنید که سند شما چیه، چون اینا پرونده سازی میشه برای معترضان خوزستان، همونجوری که برای برادر من شد، همونجوری که برای نوید افکاری شد، و اینها رو به اعدام محکوم میکنن. من اگر میبینی اسم اعضای نایاک رو میارم دیگه نمیترسم. بارها شکایت کردن ولی نمیترسم. حتی اگر از همه جا حذفم بکنن، تو شبکه‌های اجتماعی خودم میگم که ملت ایران، بدونید کسایی که نه مثل من با فقر زندگی کردن، نه مثل من با لباس دست و دو زندگی کردن، الان اومدن خارج کشور و دارن میگن صدای کارگرها باشید، برید با این حکومت مذاکره بکنید، و پولی که این حکومت میفرسته به سید حسن نصرالله رو نادیده میگیرن و میگن تحریم ها رو بردارید. تحریم ها برداشته شد، رفت تو جیب بشار اسد. مردم ایران باید بدونن که از کوتاهی ماست که دیوار بلنده. اجازه ندیم که اعضای نایاک برخی یا در سازمان های حقوق بشری به دولت بایدن در واقع آدرس غلط بدن. فشار حداکثری کمی داریم. خانم علیرضا، میخوام یه سوال دیگه هم ازتون بپرسم و به همه اینایی که اشاره کردن، از خانم ایکس تا اعضای نایاک، امیدوارم اونها هم دعوت‌های ما رو بپذیرن در برنامه‌های بعدی ما شرکت بکنم. میخوام اینو ازتون بپرسم، حالا در مورد شرایط ایران همه حرف زدیم، فارغ از اینکه هر کسی نظرش در مورد شما چه باشه و اینو صادقانه میدونیم، خیلی طرفدار شما هستن، خیلی مخالف شما هستن، خیلی ممکنه با نظرات شما مخالف باشن، اما اتفاقی که برای شما افتاد بالاخره اتفاق هولناکی هست که یک حکومتی بیاد به دنبال یک روزنامه‌نگاری در هر جای دنیا و بخواد او رو بربایه. میخوام اینو ازتون بپرسم که سوای مسائل سیاسی چقدر رو زندگی شخصیتون تاثیر گذاشت؟ به گمانم به همون اندازه که احتمالاً مقامات جمهوری اسلامی از شما کلافه هستن، همسرتون هم باید از این وضعیت زندگی باشه ما کلافه شده باشه. نه فرداد عزیز، برای چی باید کلافه باشه؟ ببین این زندگی هولناک مردم ایران هر روز دارن. اتفاقا من میخوام همسرمو صدا کنم، میپرسه که از شما میپرسه که اجازه دارم همسرمو صدا کنم؟ چون وقتی میگی زندگیت هولناکه، میخوام همسرم بیاد و اتفاقا بگه که زندگی مردم ایران هولناکه. چرا باید یه مردی که تو امنیت زندگی بکنه پشت منو خالی بکنه برای اینکه خونه‌شو عوض کردن، از بچه‌هاش دورش کردن و گفتن که باید بیا؟ من دوستم خودش بگه. میگن که شما الان زندگیت احتمال داره که شما منو به تحویل بدین به ونزوئلا که منو بیان ببرن. اختیار داری. سلام. نه کلافه که نیستیم، افتخار میکنیم که داریم شونه به شونه با هم میجنگیم در مقابل جمهوری اسلامی و خبری از ونزوئلا نیست، چون خیلی راش دوره واسه بگم. و واقعا همینطوره. زندگی همه زنای ایرانی باید این شکلی باشه، زن و مرد با هم باشن. حالا شما گفتین کامبیز ممکنه خسته شده باشه، برای همین گفتم شاید خودش جوابی داشته باشه بخواد بگه که ما دو نفری اینجا هستیم در واشنگتن، ملاقات‌های مختلف با هم داریم و دیدارهای مختلف با هم داریم و شونه به شونه هستیم در این. و در تمام این مدت بارها شده که ببینید جمهوری اسلامی شیوه‌های مختلفی رو داره. برای یکی پرستو میفرسته، برای یکی وسوسه به پول میکنه، برای یک نفر خیلی کارا میکنن. برای ما زندگی شخصی ما بحران درست کردن. همین الان جدای از زندگی شخصی من و همسرم، برادرم کجاست؟
مادرم کجاست؟ من نمیدونم. هر جمله‌ای که میگم چه بلایی سر اونا میاد. میخوام بگم که ترس تو دلمون راه ندیم. من الگوم تک تک مادرای آبانن، تک تک مادرای 88 ان، مادرای خاورانن. هر وقت اونا کوتاه بیان من و همسرم هم کوتاه میایم. تا زمانی که مردم ایران کوتاه نیان ما هم میجنگیم. ممنونم از شما. مسیح علی نژاد و همسرش کامبیز فروهر از کنگره آمریکا در واشنگتن دی سی. سپاسگزارم از هر دوی شما. اما بپردازیم به موضوع دیگه. چند روزی درباره عکسی قدیمی از زنی سالمند در خرمشهر در رسانه‌های اجتماعی بحثی در گرفته. حتی مسعود بهنود نویسنده ایرانی گفته که 30 و چند سال پیش اون رو در مجله بهکام منتشر کرده بود. البته نه عکس مربوط به 30 و چند سال پیشه و نه در اون هنگام مجله بهکام چاپ می‌شده. حالا بابک کاظمی عکاس میگه که عکس رو او گرفته و مشخص شده که عکس هم مربوط به سال 1385 در خرمشهره. این عکسایی که می‌بینید همون عکساست. حالا مصطفی هروی، هنرمند ایرانی که یکی از کارهاش مونتاژ عکس با موضوعات مختلفه، اون رو در اینستاگرام به این شکل دستکاری کرده که با استقبال زیادی هم روبرو شده. مصطفی هروی عکاس از آمستردام با ماست. آقای هروی، همیشه این کارهای فوق‌العاده شما رو در اینستاگرام می‌بینیم. این یه مورد خاص به خصوص خیلی واکنش داشته. آره، منم خودم متعجبم که چرا این کار اینقدر واکنش بیشتری نسبت به کارهای قبلی داشت. فکر می‌کنید دلیلش چیه؟ شاید که از دلایلش شرایط فعلی باشه دیگه، چون همزمان با این شرایط فعلی این عکس اومد بیرون و برای خود من خیلی جالب بود که یهویی اینقدر خوب دیده شد. وقتی یه عکس اینطوری رو می‌بینید چه چیزی به ذهنتون میاد که مثلا فکر می‌کنید همچین کاری باش بکنید؟ چون دیدم کارهای مشابه می‌کنید و هر دفعه شگفت انگیزه. واقعا آدم فکر می‌کنه چه چیزی بوده که آقای هروی بهش فکر کرده و به یه همچین کمپوزیشنی رسیده. ببین فرهاد جان، خب یه قسمتش خب شرایط و موقعیت‌های اجتماعی و زندگی انسانه، یه مقدارش هم استعداد خود آدمه دیگه. من بر مبنای اتفاقات روزمره که در کل در روز برام میفته دستی میگم کار بسازم و بهشم فکر نمی‌کنم، یعنی ناخودآگاه انجام میشه دیگه. و این نمونه کارها هم خب کارهایی هستش که بدون فکر انجام میشه، یعنی عکس رو میبینم میگم این باید با این میکس بشه یا مونتاژ بشه و بشه در نهایت از ترکیبش این عکس. کلا تو عکس‌ها یا کارهایی که من بیشتر انجام میدم سعی می‌کنم مثلا عکسی که گرفته شده و آلردی هست و وجود داده رو ماهیت اون عکس رو تغییر بدم و تا جایی که میشه با عکس‌های دیگه یا یه قالب جدید به وجود بیارم یا ماهیت جدید از این عکس. و الان این عکس الان هم خب ترکیب این دو تا تصویر خب یه جورایی خیلی با هم دیگه مچ شده و به خاطر همین هم خب خوب دیده شد دیگه. ممنونم از شما. و خیلی اوقات میگن یک عکس از هزاران کلمه گویاتر هست. مصطفی هروی عکاس از آمستردام، ممنونم از شما. خب بیننده تیتر اول چهارشنبه 30 تیر ماه 1400 هستید. اگر از ابتدای برنامه با ما همراه نبودید نگاهی کنیم به سرخط خبرهای مهم امروز. با ادامه تظاهرات در شهرهای مختلف استان خوزستان اوضاع متشنج شده. نیروهای امنیتی به سوی معترضان شلیک کردند و دست کم 2 نفر در ایزه کشته شدند. در اقدام کم سابقه معاون کل وزارت بهداشت ایران گفته دولت نتونسته به وعده‌هاش درباره واکسیناسیون عمل کنه. ایرج هریچی میگه مردم بعد از 17 ماه مقابله با کرونا از مشکلات اقتصادی خسته شدن و همکاری نمی‌کنن. آمار جدید وزارت صنایع، معادن و تجارت نشون میده قیمت تمام مواد غذایی در خرداد به نسبت پارسال 37 تا 105% افزایش پیدا کرده. و آیا بشر به کلید حیات دست پیدا کرده؟ بررسی فناوری کریسپر کاس 9 امشب در زیر ذره‌بین. ایرج هریچی معاون وزارت بهداشت ایران گفته دولت نتونسته به وعده‌هاش درباره واکسیناسیون کرونا عمل کنه. او گفته فارغ از قصورها و اینکه مقصر چه کسانی هستند، از مردم به خاطر شکست در عمل به وعده واکسیناسیون وسیع عذرخواهی میکنه. هریچی در ادامه گفته مردم بعد از 17 ماه مقابله با کرونا، مشکلات اقتصادی و معیشتی خسته شدن و همکاری نمیکنن. دکتر حسن نایب هاشم، پزشک و از فعالین حقوق بشر از وین همراه ماست. آقای نایب هاشمی، خودش هم نادر هستش که مقامات جمهوری اسلامی حداقل اینقدر روشن اعلام بکنن و بپذیرن که مشکلی این چنین جدی در واکسیناسیون بوده.
ولی خب این در آخرین روزهای کاری او هست، به احتمال داره که خب دوباره امکانی رو پیدا نکنه که این مسئولیت رو داشته باشه و تیم جدیدی سر کار بیاد و خب این فرافکنی که مردم خسته شدن و مردم همکاری نمی‌کنن کاملا نادرسته، برای اینکه در تمام این مدت مردم خب در حد توانشون امکان خودشون سعی کردن که همکاری بکنن، ولی همکاری از جانب خود حکومتیان نبوده، دستورالعمل‌ها هماهنگ نبوده. ولی در سطح جهانی هم هست دیگه، بالاخره واقعا مردم دنیا از جمله مردم ایران کلافه هم شدن از این شرایط. ولی در سطح جهانی خسته شدن، ولی به رغم اون خستگی ادامه میدن. یعنی خب ما میبینیم که خب بالای 80% رعایت میکنن زدن ماسک رو و خب محدود افرادی هستن که رعایت نمیکنن. مثلا از ماسک صحبت کنیم، ولی در ایران وضعیت اینطوری هستش که خب خیلی از مسائلی که از روی کاغذ هست منطبق با واقعیت جامعه نیست. وقتی راهنمودی میدن راهنمودی نیستش که گاهی اوقات می‌بینیم که اصلا روندهای معکوسی روی میده. مثلا فرض کنید ساعت کار اداری رو کم میکنن و خب متروها شلوغ میشه و خب فاصله گذاری‌های اجتماعی کم میشه. می‌بینیم که واکسیناسیون رو به اندازه کافی انجام نمیدن، صف واکسیناسیون انجام میشه الان ایجاد میشه. الان برای اینکه تخت‌ها کافی نیستن صف برای تخت ایجاد میشه. و خب می‌بینیم وقتی که روحیه مردم رو نمی‌شناسن، برنامه‌ریزی‌هاشون بر مبنای روحیه مردم نیست، تعطیلات رو که انجام میدن به جای که مردم در خانه‌ها بمونن به مسافرت میروند. در شرایطی که مردم آب و غذا ندارن و کار ندارن، خب طبیعیه که بهداشت در مرتبه بعدی قرار میگیره و خب در چارچوب امکاناتشون مردم حرکت میکنن. این فرافکنی که موضوع رو به مردم واگذار بکنن به هیچ وجه درست نیست و در هر دنیا در هر جای خود حکومت‌ها هستن که مسئول هستن، از جمله باید رفتارشناسی مردم خودشون رو بدونن و بدونن که چجوری خودشون رو تطابق بدن با اینکه هر عملی که انجام میدن چه واکنشی رو در مردم ایجاد میکنه. دکتر حسن نایب هاشم، پزشک و از فعالین حقوق بشر از وین، ممنونم از شما. ممنون از شما. بر اساس آماری که وزارت صنایع معادن و تجارت ایران منتشر کرده، قیمت مواد غذایی در خرداد ماه به نسبت همون ماه در سال گذشته 37 تا 105% افزایش پیدا کرده. به عبارت دیگه، با توجه به اینکه رشد درآمدها کمتر از نرخ رسمی تورم بوده، سبد خرید خانوارها کوچکتر شده. گوشت مرغ بیشترین افزایش قیمت رو داشته و از کیلویی 12500 تومان در خرداد پارسال به بیش از 35000 تومان رسیده، یعنی بیش از 105% افزایش قیمت داشته، اونم بر اساس آمار رسمی. این فهرستی از بعضی از مواد غذایی که به نسبت خرداد پارسال گرانتر شدن. همونطور که می‌بینید بعضی از مواد غذایی که در مجموع ارزان‌تر بودن و طبقات پایین متوسط بیشتر مصرف می‌کردن، مثل برنج تایلندی، افزایش بیشتری پیدا کرده. افزایش قیمتشون نسبت به ماه پیش هم اینجا می‌بینید. در حالی که گرونی و سقوط ارزش پول ملی مدت هاست که فشار اقتصادی زیادی روی طبقات پایین متوسط گذاشته، حالا قدرت خرید خیلی از این خانوارها و حتی مصرف مواد غذایی و میوهشون هم کاهش پیدا کرده، تا جایی که بعضی از مواد غذایی مثل گوشت از سبد خرید هفتگی خیلی ها بیرون رفته و این یعنی هر سال به تعداد کسانی که دچار فقر غذایی میشن افزوده میشه. همین چند ماه پیش دبیر اتحادیه بنکداران مواد غذایی در تهران گفته بود خرید مواد غذایی نسبت به پارسال 35% کاهش پیدا کرده. روشنک آسترکی، روزنامه‌نگار اقتصادی با ماست. خانم آسترکی، قیمت دلار رو که مثلا بین پارسال و امسال مقایسه می‌کنید نوسان داشته ولی نه آنقدر زیاد، مثلا از 16 تومان بوده تا 30 تومان پارسال، الان هم چیزی هولوش 24 25 تومانی. به نظر نمیاد اونقدر نرخ ارز تفاوت پیدا کرده باشه. چرا اقلام غذایی اینقدر افزایش قیمت داشتن پس؟ اقلام غذایی افزایش قیمتی که داشتن به چند دلیلی هست که اینها با هم برآیندشون شده این افزایشی که شما در موردش صحبت کردید. یک موضوع تورم هست، ولی اساساً تورم در ایران مهمترین دلیلی که در حال حاضر ما دچار تورم هستیم که کاهش درآمدهای ارزی در ایران هست و دیگری هم چاپ پول هست یا در واقع افزایش نقدینگی هست که دولت به صورت مدیریت شده داره انجام میده برای اینکه بتونه هزینه جاری خودش رو تامین بکنه و اصطلاحاً حالا به صورت عرفی به اون چاپ پول هم گفته میشه و این باعث میشه که وقتی که حجم نقدینگی در یک اقتصاد میره بالا، اون سهمی که هر کالای تولید شده در کشور از پول به خودش اختصاص میده بیشتر میشه و در نتیجه قیمت کالاها افزایش پیدا میکنه. موضوع دیگه هم به هر حال بحث واردات هست. متاسفانه دولت روحانی در 8 سال گذشته نتونسته برای واردات مواد اولیه کارخونه ها و همینطور کالاهای اساسی که در ایران تولید نمیشه مدیریت خوبی داشته باشه و در نتیجه این بحران در واردات و
افزایش مافیاهای اقتصادی که به اسم دور زدن تحریم سرمایه ارزی کشور رو به جیب میزنن، همه با هم دست داده به دست هم که تورم زیاد بشه و متاسفانه بار تورم کشور هم روی دوش اقشار فرودست و حقوق بگیر هست. ممنونم از شما. روشنک آسترکی، روزنامه‌نگار اقتصادی. خب بریم به چین. بارندگی کم سابقه در مناطقی در مرکز این کشور هزاران نفر رو راهی پناهگاه‌ها کرده. تصاویری که می‌بینید از بارندگی کم سابقه در استان هنانه. گفته شده این حجم از بارندگی در 1000 سال اخیر در این منطقه سابقه نداشته. مقامات محلی هم از احتمال پدیدار شدن یک شکاف 20 متری در سد شهر لویانگ خبر دادند که بعد از طوفان‌های اخیر دچار آسیب شده و هر لحظه ممکنه بشکنه. تا حالا دست کم 16 نفر کشته شدن. امشب میخوایم فناوری رو زیر ذره بین ببریم که احتمالاً آخرش نخواهید گفت چرا این موضوع رو زیر ذره بین بردیم، بلکه میگید چرا درباره موضوعات دیگه اصلا حرف میزنیم و چرا هر روز و هر ساعت از این فناوری نمیگیم. فناوری که میتونه همه چیز رو عوض کنه، فناوری که بشر رو به شکلی حیرت آور و شاید حتی ترسناک به خدا شدن نزدیک کرده. شاید ما آخرین نسل از انسانهایی باشیم که بیمار میشن، پیر میشن و حتی میمیرن. امشب کریسپر کاس 9 رو زیر ذره بین میبریم. اون چه در زیر ذره بین امشب بهتون نشون میدیم میتونه زندگی نوع بشر رو به کلی متحول کنه. این عکسی که میبینید واقعیه. موشای درخشان، موشایی که مثل کرم شبتاب میدرخشن. اینها حاصل نوعی شگفت‌انگیز از دستکاری ژنتیکن. یکی از ژن‌های عروس دریایی رو به ساختار دی ان ای موشا وارد کردن و حالا موشای عادی تبدیل شدن به موشهای منور. و اما این دی ان ای ماست، سنگ بنای وجودمون، ژن‌هایی که مشخص میکنن من و شما چه شکلی باشیم، چه رنگ پوستی داشته باشیم، به چه بیماری‌های مبتلا بشیم، کمتر مبتلا بشیم یا اصلا مبتلا نشیم، یا چطور و با چه سرعتی پیر بشیم. حتی روی خیلی از خصوصیات اخلاقی ما هم تاثیر دارن. اما حالا برای اولین بار بشر در آستانه راهی قرار گرفته که میتونه همه چیز رو عوض کنه. آیا امکان داره که دی ان ای من و شما رو توی همین سنی که هستم دستکاری کنم و مثلا رنگ چشمام رو عوض کنیم، خودمون رو در مقابل بیماری‌ها مقاوم کنیم، باهوشتر بشیم و یا حتی شاید جلوی پیری و مرگ رو بگیریم؟ این یک داستان تخیلی نیست، قضیه جدی و دانشمندا دارن به سرعت به این سمت حرکت میکنن. مثلا دارن سعی میکنن با دستکاری ژنتیکی گیاهانی رشد بدن که در مقابل خشکسالی مقاوم باشن، یا از ابتلای افراد به بیماری‌های ژنتیکی جلوگیری کنن، یا حتی کاری کنن که به جای پیوند اعضا خود اعضای بدن رشد کنن. اما چطور؟ جواب یک فناوری جدید به اسم کریسپر کاس 9. کریسپر کاس 9 شاید کلید حیات باشه، یک فناوری فوق‌العاده و در عین حال یه جورایی ساده و کارآمد که باکتری‌ها برای نفوذ به دی ان ای ویروس‌ها ازش استفاده می‌کنن. اما بذارید براتون بگم دقیقاً چی کار می‌کنه. کریسپر واحدهای تکراری توی دی ان ای ان و کاس 9 هم یک قیچی پروتئینیه. کارشون بریدن و دوختنه یا همون ویرایش دی ان ای. به زبان ساده کریسپر کاس 9 مثل یک قیچی به ما اجازه میده دی ان ای رو ببریم، دستکاریش کنیم و بعد دوباره بدوزیم. این نوار مارپیچ قرمزی هم که روبروی من میبینید اسمش آرنیه، مثل یک جهتیابه و به کاس 9 کمک میکنه تا قسمتی از دی ان ای رو که باید بریده بشه به قیچی نشون بده. حالا چطوری کار میکنه؟ مثلا فرض کنید شما میخواید بچه‌تون قد بلند بشه. کاس 9 رو میفرستید ژن مربوط به قد کوتاه رو قطع کنه. بعد یه ژن قد بلند رو به کریسپر میدید و موقع ترمیم یا همون دوختن دوباره ژن قد بلندی به وسیله کریسپر جاش میشینه و شما فرزندی قد بلند خواهید داشت. فکرش رو بکنید چند سال بعد آدم‌ها شاید به جای خرید لباس دنبال خرید ژن‌های مختلف برای خودشون یا نزدیکانشون باشن. اینکه قدشون رو بلند کنن یا بتونن رنگ چشماشون رو عوض کنن. I think everybody's worried about the risks of genetic engineering and how it's going to hurt people, and nobody's worried about the risks of what's going to happen if we don't allow people to do genetic engineering. Because the problem isn't going to be like, oh man, that person has way too many enhancements or doesn't. The problem is going to be, is it an equal playing field? Does everybody have access to this technology? این آقایی که ویدیوش رو دیدید قبلا برای ناسا کار میکرد. حالا کیت کریسپر میفروشه به قیمت $30. حتی به خودش هم تزریق کرده. میگه هدفش اینه که این فناوری فقط مختص ثروتمندا و قدرتمندا نشه. فکر کنید یک کشور بتونه ابر سرباز بسازه یا انسانهای باهوشتری خلق کنه.
مسائل اخلاقی این فناوری جدید از همین حالا کلی بحث و جدال درست کردن. نگرانی دیگه به هم زدن چرخه طبیعته. مثلا میشه ژن پشه‌ها رو دستکاری کرد تا بیماری مالاریا رو منتقل نکنند. اما شاید وجود مالاریا ضامن رشد گیاهان یا حفاظت از یه سری موجودات مفید دیگه است. ما که نمیدونیم. حیات خیلی خیلی موضوع پیچیده‌ایه و دستکاری یک موجود میتونه کل نظام طبیعت رو مختل کنه. واقعیت اینه که ما نمیدونیم با دستکاری ژن‌ها در بلند مدت چه اتفاقی میفته. همینه که با تمام هیجانی که این فناوری به همراه آورده میتونه ترسناک هم باشه. بعضی از کشورها استفاده شخصی از این فناوری رو کلا ممنوع کردن. ولی همین حالا هم خیلی ها به خصوص در آمریکا دارن تو گاراژ خونه‌شون با این فناوری ور میرن. امانوئل شارپونتیر و جنیفر دودنا پارسال به خاطر همین روش ویرایش ژنوم نوبل شیمی رو به دست آوردن. روشی خودآگونه که دستکاری مستقیم در طبیعت رو امکان پذیر کرده. اگر کدهای دی ان ای یک آدم رو روی دو طرف یک کاغذ A4 پرینت کنیم به 1 میلیون کاغذ نیاز داریم. کریسپر مثل این میمونه که چند تا از حرفای این کاغذ رو پاک بکنیم و به جاش چیزای دیگه بنویسیم. ما داریم به سمتی میریم که با ویرایش ژنوم یک نابینا دوباره بیناییش رو به دست بیاره. یک بیمار خاص به زندگی عادی برگرده. یک موش یا حتی نسل‌های بعدیش مثل یک کرم شبتاب بدرخشن و یا کسی که تا قبلا چشماش مشکی بوده با تکنولوژی کریسپر کاس9 صاحب چشمای آبی بشه. دکتر بابک بهنام پزشک و متخصص ژنتیک انسانی از واشنگتن و پوریان ناظمی روزنامه‌نگار علمی از اتاوا با ما هستند. با آقای ناظمی شروع می‌کنم. آقای ناظمی می‌خوام خوشبین باشم و احساس بکنم مثلا سال 1981 و ما الان MS-DOS داریم و مثلا در 15 سال آینده ویندوز میاد و به اونجا میرسیم. آیا همچین ترجمه‌ای برای این سیستم جدید ترجمه مناسبی هست؟ واقعا در همین مقطع هستیم یا نه؟ شاید حتی سرعت رشدی که شاهدش باشیم بیشتر باشه به دلایل مختلف، از جمله اینکه این فناوری تازه داره در واقع توانایی‌های بالقوه خودش رو پیدا میکنه. حرف گزافه‌ای نیستش اگر ما بگیم قرنی که درش هستیم مهمترین پیشرفت‌هایی که اتفاق خواهد افتاد در حوزه سین بایو یا سینتتیک بیولوژی یا در واقع مهندسی زیستی هستش. این روش که در واقع جدیدترین روشی هستش که برای اصلاح و ویرایش دقیق و سریع و ارزون وجود داره، برای تازه داره دامنه‌های خودش رو نشون میده. از جمله توانایی‌های بالقوه‌ای که داره که حالا حتما صحبت می‌کنیم اینه که این تسکاری برای اولین بار میتونه روی جرم لاین اصطلاحاً صورت بگیره، روی توالیه‌های ژنتیکی که در نسل‌های بعدی هم باقی خواهند موند. سرعت رشد زیاده و به همراه خودش سوالات فوق‌العاده زیادی هم از باب اخلاق و هم از نظر اثرات طبیعی داره که اگه فرصت شد راجعش صحبت می‌کنیم. حتما با دکتر بهنام هم ادامه بدم. دکتر بهنام، حالا بحث اخلاقیش رو انجام میدیم، ولی واقعا از نظر علمی آیا ما داریم یه فیلم تخیلی می‌بینیم یا واقعا ممکن استش که به کمک همین فناوری در زمانی شاید نه چندان دور بتونیم در مقابل تمام بیماری‌های ژنتیک راه حلی داشته باشیم، حتی روند پیری و شاید مرگ رو متوقف کنیم؟ بله، نه همینطور که شما اشاره می‌فرمایید و دوستمون هم اشاره کردن آقای ناظمی، واقعا افق‌ها و چشم‌انداز جدیدی رو باز کرده و ما انتظار داریم در سال‌های آینده به درمان و پروسه حتی پیشگیری و درمان بیماری‌های ژنتیک خیلی خیلی کمک قابل توجهی بکنه. به هر حال اینطور بوده که بیماری‌های ژنتیک به عنوان بیماری‌هایی که قابل درمان نیستند معمولاً در واقع مطرح بودن و خب این افق جدید رو کریسپر کاس9 باز کرده جلوی چشم، ولی خب به هر حال نیاز به وقت بیشتری هست. دکتر بهنام، حامیان این فناوری میگن که نسبتاً ساده هست، نسبتاً ارزون هست، خیلی دقیق هست، یعنی دقیقاً همون جایی رو که میخواید میبره و میشه درش تغییر ایجاد کرد و ما هم کم و بیش بالاخره نقشه ژنتیک انسان رو داریم. بنابراین چرا نمیتونیم این فناوری رو با این داده‌هایی که داریم ادغام بکنیم و همین الان جلوی این بیماری‌های ژنتیک رو بگیریم؟ یه مقدار به اصطلاح عجله هست، به خاطر اینکه واقعیت اینه که تکنولوژی به سرعت پیشرفتش مخصوصا در این کریسپر کاس9 به مراتب بیشتر از سرعت بحث‌های رگولیتوری هست و به اصطلاح خیلی خیلی تندتر جلو رفته. این سوال شما هم دقیقاً ناظر به همین هست و در واقع به نوعی مطالبات و انتظاراتی که پیش اومده و پیش میاد
تندتر و بیشتر از اون حدی هست که بتونه سازمان‌های رگولیتوری، ببینید الان تو همین بحث واکسن بحث اصلی بحث رگولیتوری و اپرووال گرفتن واکسن‌های مختلف هست و خیلی خیلی مهمه. اینکه اینها اپرووال بگیرن خیلی مهمه و بحث سیفتی خیلی مهمه. شما اشاره کردین که به اصطلاح خیلی دقیق میبره و خیلی دقیق جن رو ادیت میکنه. اینها درست هست ولی کامل نیست، به این معنی که تا 50% موارد ما میگیم آن افکتد به اصطلاح چیز داره، به هر حال جاهایی رو میبره که غلط هست، جاهای غلط رو میبره، یعنی 50% موارد ممکنه جاهایی رو ببره و ادیت کنه که ما نمیخوایم به هر حال و به همین دلیل خیلی خیلی بحث سیفتی قوی داره و لذا اونهایی که من بله شنیدم در کالیفرنیا دارن استفاده میکنن و ما اسمش میذاریم استفاده آماتور یا اصلا ترمینولوژی بایو هکر استفاده شده و اینها بسیار بسیار خطرناک هست و اینها طول میکشه. شما میدونید برای یه قرص معمولی شاید 5 تا 10 سال طول میکشه تا FDA اپروو بکنه اینها رو و سازمان‌های رگولیتوری. برای کریسپر کاس9 هم یه همچین پروسه‌ای قابل انتظار هست و باید یه مقدار عجله نکرد. آقای ناظمی، دکتر بهنام اشاره کردم به بحث رگولاتوری یا در واقع همون نهادهای ناظر بر فعالیت‌های این چنینی، ولی در این حال نگرانی‌های جدی هم وجود داره. همونطور که دکتر بهنام هم گفتن بعضی دارن تو گاراژ خونه‌شون با بالاخره این فناوری ور میرن، یکی داره سعی میکنه نمیدونم یه پای اضافه به سگش اضافه بکنه یا موشی درست بکنه که منور هست. این بحث اخلاقیش و بحث اتفاقات ناخواسته این هم خیلی جدی هست دیگه. ممکنه بخش خوبش رو ما ببینیم که بیماری‌ها درمان میشن، روند پیری شاید کند بشه، شاید جلوی خیلی از مشکلات طبیعت رو بتونیم بگیریم، ولی در عین حال ممکنه اتفاقات بسیار بدی هم به همراه داشته باشه. کاملا درست، همونطور که جناب دکتر گفتند ما هنوز وارد عرصه تازه این ماجرا هستیم. ببینید در مورد بحث اخلاقی اول من این نکته رو بگم که فارغ از کسایی که حالا همیشه نسبت به تکنولوژی جدید یه فوبیایی دارن، فناوری هراسی دارن و از هر چیز نوعی میترسن، این نگرانی‌هایی که از سوی برخی از افراد مثل خانم جنیفر دودو، من چند سال پیش یه فرصت شد چند دقیقه باهاش صحبت کردم، خود او در واقع از کسانی است که به شدت نگران گروه‌های مختلفی رو گذاشته که مراقب باشه سرعت استفاده و آزمایش‌ها به خصوص در بخش انسانی آروم بشه که مبادا تحت تاثیر یک اشتباه پتانسیل های این فناوری در واقع زیر سوال بره. زمانی که خبر اومد که یه دانشمند آماتور چینی در واقع روی یک کودک دوقلو آزمایش کرده، اولین کسانی بود که موضع منفی گرفتش و محکوم کردش. دو تا کمپ اصلی وجود داره در موضع اخلاق در حوزه کریسپر، به خصوص جایی که بحث جرم لاین و در واقع اون بخش توارث ایجاد میشه. با فرض اینکه ما اون مشکل دقت رو حل بکنیم، گروهی میان میگن که ما به چه حقی میتونیم با توجه به سابقه بعدی که در حوزه ژنتیک داشتیم، در حوزه دستکاری ژنتیک داشتیم، تصمیمی بگیریم که روی نسل‌های بعدی در واقع اثر میذاره. به قول شما بخواید چشم آبی کنین، چرا من باید تصمیم بگیرم که تا 10 نسل آینده همه چشم آبی باشه، بدنها همه قوی باشه و بقیه ماجراها. کمپ دوم میاد به گونه‌ای دیگه‌ای نگاه میکنه، میگه که فرض کنید که شما میتونید در واقع مطمئن بشید که فرزندتون و فرزندانتون ضریبه‌های هوشی بالاتری داشته باشن، بافت عضلانی قوی‌تری داشته باشن، ارزم خدمتتون در برابر بیماری‌ها مقاوم باشن. آیا اخلاقی هست که شما این اقدام رو برای اونها انجام ندید؟ و این اصلا جواب ساده‌ای نداره. کسایی که حوزه فلسفه در واقع زیست فناوری و اخلاق زیست فناوری کار میکنن، موضوع فوق العاده داغی است که داره انجام میشه. یه بخشی که خیلی نگران کننده است، همونطور که آقای دکتر گفتن، بحث در واقع بایو هکرها هستن، افرادی مثل جوزای زاینر که شما نشونش دادین، خب واقعا بی‌مبالات این کار رو انجام میده. و یادمون باشه که ما تجربه سلول‌های بنیادی رو در زمان مثلا بوش در ایالات متحده داشتیم. اندکی خطا ممکنه یک پروژه علمی رو متوقف کنه. همین الان برخی از نگرانی‌ها همونطور که گفتن برخی از کشورها در واقع ممنوع کردن و این ممکنه پتانسیل‌های اصلی رو در واقع خیلی کاهش بده. مثلا تو همین کشوری که گفتیم، میدونم در آلمان اگر اقدام بهشون بکنه اقدام مجرمانه است و میتونید با حبس و زندان روبرو بشید. دکتر بهنام، در همین بحث اخلاقیش ادامه بدیم. به هر حال دیر یا زود این فناوری بهتر از این چیزی که هست خواهد شد و احتمالاً در خیلی زمینه‌ها استفاده میشه. ممکنه واقعا زندگی ما رو متحول بکنه. این مثل یک جراحی زیبایی نیستش که فقط ظاهرمون رو تغییر بدیم. تغییر کلا در نوع بشر به وجود میتونه بیاره. میزان هوشمون، همونطور که آقای ناظمی هم اشاره کرد، میزان طول عمرمون و همه چیزی که ما به صورت نرمال الان میپذیریم به کل متحول میشه. اینطور نیست؟
همینطوره. ببینید من برای پاسخ به این سوال اصلا از خود کریسپر کاس 9 میخوام شاهد بیارم. خود کریسپر کاس 9 تکنولوژیش از اینجا در اومده که یه قطعاتی از دی ان ای هستن که این قطعات دی ان ای منشأ ویروسی داشتن و اینها وارد باکتری شدن و هر پروکاریوتی الان 50% ژنوم باکتری ها در واقع همین قطعات دی ان ای پالیندرومیک هستن یا تکرار شونده که شما فرمودین که در واقع اینا از ویروس ها اومدن و اونجا جا گرفتن. روز اول تو پروکاریوت و باکتری ها نبودن. 90% جلبک ها دی ان ای و ژنومشون الان همین قطعات هستن که دی ان ای ویروسی هستن که به اصطلاح بهشون باکتریوفاژ میگن. در واقع اتفاقی افتاده که ناخواسته بوده، تحت کنترل انجام نشده و حالا یه تکنولوژی رو ما، یعنی یک اپورتونیتی و فرصتی رو استفاده کردن از یه تهدیدی که وجود داشته. البته در واقع این اتفاق امکانش هست و دقیقاً مثالش مثال همون دادن چاقو به دست کی هست. یه موقعی برای مصرف درست استفاده میشه، همون میتونه خطرناک باشه، ولی نهایتاً رضایتنامه خب خیلی مهمه. مثل هر داروی دیگه ای اون شخص که میخواد چیز بگه باید آگاهی داشته باشه، باید رضایت داشته باشه. این خیلی خیلی مسئله مهمی و همینطور که جناب ناظمی هم فرمودن بحث کار کردن با امبریو و جنین خیلی خیلی بحث مهمی هست. مجوزهای خاص خودشو میخواد و نهایتاً در واقع ما انتظار داریم که یه مقدار اون نهادهای نظارتی مثل FDA اینها بیشتر و اینو میخوام سریع ازتون بپرسم دکتر بهنام، فارغ از این آنچه که در آینده ممکنه بهش دسترسی پیدا بکنیم، همین الان این فناوری آیا تونسته در بحث ژنتیک کمکی بکنه در بیماری ها؟ بله این هست و به اصطلاح من اطلاع دارم که چند پروداکتش هست و محصولش هست که به پروسه رگولیتوری نهاد ناظر FDA رفته و تو پروسه گرفتن اپرووالش هست و در واقع افقهای خیلی خوبی هست برای چند تا بیماری ژنتیک کاندید هستند. ممنونم از هر دوی شما، دکتر بهنام پزشک و متخصص ژنتیک انسانی از واشنگتن و پوریا ناظمی خبرنگار علمی از اتاوا پایتخت کانادا با ما. به این ترتیب ما هم میرسیم به پایان تیتر اول امشب. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب هم ببینید، با زیرنویس فارسی و انگلیسی هم خواهد بود. برنامه بعدی ما روز شنبه خواهد بود. تا اون هنگام بدرود.